سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه. همونطور که میدونید یه سوال خیلی مهم تو ذهن همه ما بدنسازا وجود داره و اونم اینه که دقیقاً بهترین قد برای اینکه بتونیم توی مسابقات بدنسازی شرکت بکنیم و قهرمان بشیم چقدره و با توجه به این قدمون دقیقاً چه وزنی رو باید داشته باشیم که وزن و قدمون به هم دیگه بخوره و بدن متناسبی داشته باشیم و باز هم بتونیم توی مسابقات بدرخشیم. توی این ویدیو دقیقاً میخوام به همین دو تا سوال پاسخ بدم و در نهایت بفهمیم که بهترین قد برای مسابقات بدنسازی چقدره و با استفاده از یه فرمول که خودم رو ساختم و با همدیگه اصلا بهش پی میبریم متوجه میشیم که با توجه به این قدمون بهترین وزنمون برای اینکه بتونیم در روز مسابقه بدرخشیم چقدره. البته قبلش هم بهتون این نکته مهم رو بگم که همه اطلاعاتی که قرار هست در اختیارتون قرار بدم مرتبط است با قهرمان‌های مسابقات مستر المپیا، چون دقیق ترین اطلاعات رو میتونم به ما بدم به خاطر اینکه هم قدشون و هم وزنشون ایدئال ترین قدها و وزنها برای مسابقات بدنسازیه. من اطلاعاتم رو توی 3 تا نمودار براتون درست کردم. اولین نمودار قد قهرمان‌های مسابقات مستر المپیا به سانتی متر که از ابتدا تا انتها دارید می‌بینید. همونطور که می‌بینید محور عمودی قد به سانتی متر و محور افقی هم سال هستش. اون دایره‌های رنگی هم که می‌بینید مرتبط هست با تعداد قهرمانی‌های این افراد. مثلا اگر آرنولد شوارزنگر رو نگاه بکنید می‌بینید که 7 تا قهرمانی داره، ولی یکی از قهرمانی‌هاش با فاصله چند ساله بوده که من اینجا همون رو مشخص کردم براتون. خب خیلی سریع از ابتدا تا انتها با هم دیگه بریم. ببینید لاری اسکات اولین کسی بود که قهرمان مسابقات بدنسازی مستر المپیا شد. قدش 170 سانتی متر. بعد از اون سرجیو اولیوا اومد با قد 178 سانتی متر. بعد از اون آرنولد اومد قدش 188 سانتی متر بود. و نکته خیلی مهمی هم که وجود داره این هست که آرنولد بلند قدترین بدنسازی هستش که تونسته در مسابقات مستر المپیا قهرمان بشه، که این نکته بسیار مهمیه که بعداً بهش میپردازیم. پس بیخود نیست که آرنولد یه اسطوره به حساب میاد به خاطر اینکه بالاترین قد رو توی مسابقات بدنسازی مستر المپیا داشته و تونسته با این قد کاری بکنه که بعداً بهتون توی نمودار بعدی میگم. بعدش فرانکو کولومبو رو می‌بینیم با قد 165 سانتی متر، قد خیلی پایینی داشته نسبت به بقیه. فرانک زین 175 سانتی متر، کریس دیکرسون 168 سانتی متر، سمیر بانوت یا سمیر بنوت 170 سانتی متر. بعد از سمیر بانوت یه اتفاقی در مسابقات بدنسازی میفته که بعداً توی نمودار بعدی بهتون میگم، ولی گفتم اینجا بهتون اشاره بکنم که یادتون باشه. لیهنی همونطور که میبینید با قد 180 سانتی متر که قد بلندی به حساب میاد تونست باز قهرمان بشه و 8 دوره قهرمان المپیا بمونه. بعد از اون دوریان گتس با قد 178 سانتی متر، بعدش رونی کولمن دوباره با قد 180 سانتی متر 8 دوره قهرمان المپیا شد. بعد جی کاتلر بود قدش 175 سانتی متر بود. دکستر جکسون هم قدش 165 سانتی متر بود. فیل هیس 175 سانتی متر. بعد از اون شان رودن بود، یه مقدار قدش بلندتر بود، 178 سانتی متر. بعد برندون کوری بود 173 سانتی متر. بعد بیگرامی اومد دو دوره قهرمان شد با قد 180 سانتی متر. بعد از اون هادی چوپان بود که با قد 169 سانتی متر اومد قهرمان شد و در نهایت دریک لانسفورد هم که تقریبا قدش مشابه به هادی چوپان هست حدود 168 سانتی متر قدشه. حالا اگر یه میانگین کلی از همه قدها بگیریم متوجه میشیم که میانگین تقریبا 173 ممیز 68 سانتی متره و یه انحراف معیاری هم داره که تقریبا 6 ممیز 35 سانتی متره. یعنی تقریبا در این بازی که میبینید بهترین قد از دیدگاه کل مسابقات بدنسازی مستر المپیا هست. ولی همونطور که بهتون گفتم بعد از لیهنی بدنسازی تغییراتی کرد که این تغییرات رو من توی نمودار بعدی بهتون میگم. ولی این رو بدونید که این تغییرات به قدری مهم بود که ما باید تاریخ بدنسازی مستر المپیا رو به 2 قسمت تقسیم بکنیم، یعنی قبل از لیهنی و بعد از لیهنی. به خاطر همین خیلی مهمه که اگر ما می‌خوایم میانگین قدی بگیریم بیایم بعد از لیهنی رو بگیریم و اگر این کار رو انجام بدیم متوجه میشیم که بهترین قد بعد از لیهنی حدود 174 ممیز 6 سانتی متر بوده با 5 ممیز 29 که تقریبا 5 ممیز 3 سانتی متر انحراف از این عددی که بهتون گفتم. پس این بهترین قدی هست که شما میتونید برای خودتون متصور بشید اگر میخواید قهرمان مسابقات حرفه‌ای بدنسازی بشید. حالا بریم سراغ نمودار دوم، ولی قبلش یه نکته خیلی مهم رو باید بهتون بگم. یه فرمولی وجود داره به نام فرمول نمایه شاخص توده بدنی که همونطور که میدونید فرمولش اینجوریه: وزن به کیلوگرم تقسیم بر قد در واحد متر به توان 2. بعد از این وقتی قد و وزنتون رو توی این فرمول قرار بدید به یه عددی میرسید که این عدد اگر در این بازه ها قرار بگیره میتونه مشخص بکنه که شما از نظر بدنی چه وضعیتی دارید. این فرمول همون فرمولیه که خیلی از پزشکان، خیلی از مربیان بدنسازی ازش استفاده میکنن، ولی نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که این فرمول برای افراد عادیه، یعنی افرادی که ورزش نکردن.
چون همونطور که مشخصه این فرمول فقط دو تا مؤلفه داره، یعنی قد و وزن و چربی و حجم عضلات رو در نظر نمیگیره. مثلا فرض بکنید یه نفر وزن عضلاتش خیلی زیاده، چربیش کمه، ولی یه نفر وزن چربیش خیلی زیاده، عضلاتش کمه. خب این دو نفر اگر وزنشون و قدشون یکی باشه، شاخصی که براشون به دست میاد تقریبا مشابه هم دیگه است. ولی در صورتی که اصلا بدن این دو نفر زمین تا آسمون با هم دیگه فرق داره. به خاطر همین فرمول رو اگر ورزشکار هستید در خودتون اصلا پیاده نکنید، چون اصلا به دردتون نمیخوره. ولی ما میتونیم با استفاده از این فرمول توی بدنسازان حرفه‌ای استفاده یا سوء استفاده بکنیم. همونطور که میدونید توی روز مسابقات بدنسازی بدنسازها حجم چربی و وزن چربیشون بسیار کمه، تقریبا نزدیک به صفر و توده عضلانیشون در بیشترین حالت خودشه. به خاطر همین اگر ما بیایم از این فرمول در بدنسازان حرفه‌ای و در روز مسابقهشون استفاده بکنیم، این میتونه به ما یک شاخص یا یک نمایه از وزن عضلانی بدنشون با توجه به قدشون به ما بده. به خاطر همین هر چقدر این عدد بیشتر باشه، ما متوجه میشیم که این بدنساز نسبت به قدش، یعنی در تناسب با قدش، حجم عضلانی و توده عضلانی بیشتری داره. حالا من این فرمول رو در رابطه با قهرمان‌های بدنسازی مستر المپیا محاسبه کردم و توی این جدول براتون گذاشتم. لاری اسکات 32.18 بوده این شاخص درون، بعد از اون سرجیو اولیوا بوده 32.19، آرنولد شوارزنگر 31.12 و نکته بسیار مهمی که من قبلا در رابطه با آرنولد گفتم و گفتم که بیخود نیست که این آدم اسطوره است، به این دلیله که این آدم تونسته با قد 188 سانتی متر، یعنی بلند قدترین فردی که تونسته توی مسابقات المپیا قهرمان بشه، تونسته مقدار عضلاتی بسازه که تقریبا همرده باشه با افرادی که قدشون از اون خیلی پایین‌تر بوده. و این نکته بسیار مهمیه و به ما داره این رو میگه که اصلا نباید آرنولد رو با کسی مقایسه بکنیم. بعد از اون فرانکو کولومبو 30.85، فرانک زین 29.71 و نکته مهمی که در رابطه با فرانک زین وجود داره این هست که فرانک زین در قیاس با قدش کمترین مقدار توده عضلانی رو در قیاس با همه قهرمان‌های المپیا در حال حاضر داره و دیگه فکر نکنم کسی بتونه با این مقدار حجم عضله در مسابقات المپیا قهرمان بشه. بعدش کریستی کرسون هست، همونطور که می‌بینید 31.18، بعد سمیر بانوت 32.18 و بعد از اون لیهنی قرار میگیره که اگر دقت بکنید 35.8. همونطور که قبلا بهتون گفتم مسابقات بدنسازی المپیا رو میتونیم تقسیم بکنیم به دو قسمت، یعنی بخش کلاسیک که قبل از لیهنی است و بخش مدرنش یا نوینش که بعد از لیهنی قرار داره. و این هم در واقع شما دارید همینجا میبینید. اگر دقت بکنید قبل از لیهنی در واقع حجم عضلانی همه افراد در قیاس با قدشون مشابه با هم بود، ولی بعد از لیهنی به دلیل اینکه هم علم بدنسازی و هم علم تغذیه یک مقدار رشد کرده بود و هم داروهای جدید و هورمون‌های جدید وارد بازار بدنسازی شدن، یک تغییر شدیدی رو شما در حجم عضلات می‌بینید. بعد از لیهنی دوریان یتس قرار داره که باز هم همونطور که نگاه می‌کنید این شاخص در اون افزایش پیدا کرده، 37.24 هست و بعد از دوریان یتس ما میرسیم به عددی که در واقع تاکنون تنها یک نفر در کل تاریخ بشریت تونسته بهش برسه و اون هم کینگ کولمنه. به خاطر چی اصلا بهش میگن کینگ یا پادشاه؟ به خاطر همین، به خاطر اینکه ایشون با قد 180 سانتی متر تونسته چنان حجم عضلانی رو بسازه که از همه افرادی که قدشون از اون پایین‌تره بالاتر بوده. یعنی در واقع رونی کولمن 8 سال پیاپی می اومده و بقیه برای دومی می اومدن مسابقه میدادن و تماشاچی‌ها برای لذت بردن از مسابقه نمی اومدن. در واقع تماشاچی‌ها می اومدن و می ترسیدن و می رفتن، چون همچین چیزی، همچین حجم عضلانی در تاریخ بشریت اصلا وجود نداشته. به خاطر همین هر کس خواست رونی کولمن رو با هر آدم دیگه‌ای مقایسه بکنه، فقط یه لبخند ملیح بزنید و از کنارش رد بشید، چون رونی کولمن عجوبه بدنسازی و از رونی کولمن خفن‌تر نبوده و نخواهد بود، به خاطر اینکه ایشون همونطور که بهتون گفتم نمایه توده بدنیش با قد 180 سانتی متر از همه قهرمان‌های المپیا بالاتره و نه تنها این مقدار حجم عضلات رو داشت، بلکه در کنار این حجم عضلانی هم کات عضلانی خیلی خوبی داشت، هم تناسب خیلی خوبی داشت. خلاصه از همه نظر کامل بود. به خاطر همین رونی کولمن رو اصلا با هیچ کس مقایسه نکنید با توجه به این نموداری که بهتون گفتم. بعد از رونی کولمن جی کالتر که یک مقدار با شاخص اون کمتر میشه، ولی اون هم دست کمی از رونی کولمن نداره، 38.5. دکستر جکسون هم که یک قهرمانی اومد بین دو تا قهرمانی‌های جی کالتر به دست آورد، 36 بود شاخص توده بدنیش. بعد از اون فیل هیس بود که 35.6، بعد شان رودن 35، براندون کوری 38.7. بعد بیگنمی رو داریم که همونطور که مشخصه تنها کسیه که تونسته یک مقدار به رونی کولمن نزدیک بشه، شاخص توده بدنیش 41.3 بود. بعد از اون هادی چوپان 36.76 و بعد درک ناسفورد که 36.13 که تقریبا مشابه هست با هادی چوپان. خب حالا اگر به طور کلی ما اگر بیایم از همه
همه این افراد یه BMI بگیریم یا بخوایم نمایه توده بدنی همه قهرمان‌های المپیا رو از ابتدا تا انتها بیایم با هم دیگه میانگینش رو بگیریم، متوجه میشیم که میانگینش میشه 35.13. یعنی چی؟ یعنی اگر شما میخواید در مسابقات مستر المپیا قهرمان بشید، حداقل این شاخص در شما باید انقدر باشه تا بتونید شما در مسابقات مستر المپیا یه بدن متناسب به عضلانی بسازید که داورا روش نظر مثبتی داشته باشن. ولی همونطور که بهتون گفتم ما بدنسازی رو به دو قسمت کلاسیک و نوین یا همون مدرن تقسیم بندی کردیم و اگر کلاسیک رو بذاریم کنار و بیایم بدنهای جدیدتر رو بررسی بکنیم، متوجه میشیم که عددی که برامون از این نمایه به دست میاد 37.54 که 2.3 هم تلرانس داره، یعنی مثبت منفی داره، میتونه بالا و پایین باشه. حالا اگه با استفاده از این میانگین فرمول BMI مون رو دوباره بازنویسی بکنیم، به همچین فرمولی میرسیم که با استفاده از اون میتونیم خیلی راحت متوجه بشیم که با توجه به قدمون تقریبا چه وزنی باید داشته باشیم تا در مسابقات حرفه‌ای بدنسازی بتونیم قهرمان بشیم. بریم هادی چوپان رو با هم دیگه در نظر بگیریم. هادی چوپان همونطور که میدونید قدش 169 سانتی متره، یعنی به واحد متر میشه 1.69. حالا اگر این رو به توان 2 برسونیم میشه 2.856 و بعد از اون در عدد 37.54 ضرب بکنیم میشه حدود 107.2 کیلوگرم که یعنی هادی چوپان برای قهرمانی توی مسابقات مستر المپیا تقریبا باید با توجه به قدش حدود 107.2 کیلوگرم در روز مسابقه حجم عضلانی داشته باشه. و اگر شما یه نگاه به وزن بدنسازان حرفه‌ای هم بندازید، کاملا این موضوع در اونها صدق میکنه. مثلا اگر نگاه بکنید در این نمودار که نمودار وزن قهرمان‌های المپیا در روی سکوی مسابقه هست، هادی چوپان 105 کیلوگرم وزنشه که تقریبا مشابه با همون عددی هست که با هم دیگه تونستیم با استفاده از اون فرمول به دست بیاریم. حالا اگه همین فرمول رو بیایم توی آدم 190 سانتی متری با هم دیگه بررسی بکنیم، می‌بینیم که به وزن 135.5 کیلوگرم میرسیم. یعنی آدم 190 سانتی متری باید حجم عضلانی خیلی زیادی رو بیاره توی سکو تا در واقع نسبت به قدش یه تناسب خیلی خوبی با وزنش برقرار بشه. حالا شما هم میتونید از همین فرمول همینجوری که بهتون گفتم استفاده بکنید، یعنی قدتون رو به متر بذارید توی این فرمول و وزن روز مسابقتون رو به دست بیارید. ولی در نهایت نکته خیلی مهم رو می‌خواستم بهتون بگم و اونم اینه که منظور من از ساختن این ویدیو این نبود که افرادی که قدشون از این دامنه که بهتون گفتم خارجه دیگه نمیتونن تو مسابقات بدنسازی به قهرمانی برسن، بلکه منظورم اینه که اگر شما می‌خواید با قدهای بیشتر از این مقداری که بهتون گفتم، برای مثال قد بلندتر از 180 بخواید توی مسابقات بدنسازی حرفه‌ای قهرمان بشید، باید حجم عضلانی خیلی وحشتناکی رو بیارید روی سکو. یه مثال بارزش همین هادی چوپان و سامسون داووداست. اگر دقت کرده باشید، سامسون داوود حداقل 10-20 کیلو اختلافشه با هادی چوپان، ولی با توجه به اینکه قدش بلندتره نمیتونه هادی چوپان رو بگیره، به خاطر اینکه هادی چوپان در قیاس با قدش حجم عضلانی بیشتری هم داره و به خاطر همینم بهتون گفتم که این بهترین قده، چون شما اگر قدتون بیشتر از این مقدار باشه کاملا مشخصه که به حجم عضلانی خیلی بیشتری نیاز دارید. حجم عضلانی خیلی بیشتر هم یعنی استفاده از داروهای بیشتر، وزنه‌های سنگین‌تر و در نهایت آسیب دیدگی‌های بیشتر.